خصوصا امام ششمی از ما، امام پنجمی از ما، امام چهارم، تمام اماما بود. لیکن اینا و این بزرگوارها بسیار مخصوص اسپیشل نسبت به عزاداری ابا عبدالله علیه السلام توجه داشتن. امام رضا علیه السلام یا امام ششم مدح را کوی مکرد، خطیب را کوی مکرد، دعوت میداد که بیا برای از ما مجلس بخواه. اونا از خاطر احترام از این بزرگوار معصوم کم رعایت میکردن. گفت نه رعایت نکنید، همونطور که ما بین خود شما مجلس میخوانید همونطور بخوان. خیال نکن که امام 6 اینچ، بلکه ما بین خود که مجلس میخوانید همینطور مجلس میخوان تا اول تا آخر را. امام دانی دروازه میشیش، پیش کفشه های عزاداران ابا عبدالله علیه السلام میشیش تا نامی از این بزرگوار گرفته میشد. گریه میکرد، بسیار زور گریه میکرد، بلند گریه میکرد. هر امامی از ما میتر بود. شما عزیزانی من که نوحه میخوانیم، مداحی مونین، شما که مرثیه میخوانین، شما که ذکر مونین، اینها را کم خیال نکنید. زنی من دیبل که شاعر اهل بیت بود، وقتی که شعر میخوانه در مدح از بزرگوارها، امام عبای خود کسی توفه میده شعر. بسیار عظمت و بسیار اهمیت در اونهایی که شعر میخوانن، اونهایی که نوحه میخوانن و اونهایی که عزیزان من مانند شما عزیزان سینه نیست. امام حسین علیه السلام یقینا در شب اول در فریاد از ما شما میرسد. مجالس دیشب گفتم باید بیتر نگریم. یک داستان در خدمت شما بگم تا دلهای شما آماده شونه. شاید شنیده باشین از علما، از خطبا. من بارها گفتم این داستان بسیار معروف حقیقی را که در تهران واقع شد. مشهور است. یک بنده خدا بود به نام رسول ترک. رسول ترک یک بدماش بود. رسول ترک یک فردی اشرار بود، شرور بود، یک فردی بد بود. هر کس ازش ترس می‌خورد. لیکن نسبت به عزاداری ابا عبدالله علیه السلام یک عشق خاص این رسول ترک داشت. امروز مقبرش در تهران هست، مردم او را حاجت میکنن. خبر شی لذا موقع که آواز بند شد، لذا زنی من ای مای محرم که موشه مای در عزاداری بغیر کده میگو ده منی حیاتی باشه، منی گروهی باشه، منی یکو رکن باشه، یکو منبر باشه، از مرزی خو میمد. کس گپ زدن نمیتونست شیره، چون بدماش بود. هر کس اگر گپ میزد شیره بردرای دلانچی میزد، مردم ترس میخوردش. این مایا چای میده مردم را، خدمت اون عزاداران ابا عبدالله علیه السلام را و حیاتی ها جمع موشه، مختلف حیات ها جمع موشه. مگر باید رسول ترک را من نیدی. این آدمی خوب نیه، آدمی خوب نیه. جمع موشه خدای علیکی رو بگی که رسول ترک کچی گپ بزنه. بعضی ها گپ زده نمیتونه، ترس مخوردی روحا چیزیه. یک نفر معین مشکلی فلان نفر که رسول ترک گپ بزنه، دیسکشن کنه که بابا موز تو معذرت میخوایی دیگه تو نمجلس نه. این رسول ترک را مایا یک نفر شی حیات صدر شی مایا مگر که دیگه مو گزارش کنی تو نه، تو شرابی هستی، تو شراب مخوری، تو گناهکاری، مجلسی اعضای حسینی را آلوده منی. رسول ترک در هیجان مایا بسیار قارشی مایا چیکار کنم. لیکن از احترام
ازاداری ابو عبدالله علیه السلام رسول ترک گپ نمیزد. ما یا خانه ما یا میشنه خوب یا حسین ما بد صحیح لیکن اینا هم مرا بر کرد. نماز نمیخواند. شو تا صبح را میتر خوش نموره خواو نموره صبح ای خواو موره خواو نه همی که در عالم خواب است دروازه دستک میشه گنجی زده میشه بیل زده میشه دایی سرسوب کیم درگاه مور آواز نتو منه امو حیت صدر شی کیر گفتم دیگه نیوم گریه کدر یه مگه رسول ترک مرا بخش. چرا؟ چی شده؟ بیا از امشب تو مهمانی از مخصوصی از ما در مجلس هستید. صدر داره بگیره مگه مو پرزیدنت چی یک بول کرده بود. مگه نه؟ یک کاری شده باید مر بگی که گو واقعی شده تا مر نگی من نمایم. مگر دیشب از اینکه ما تو رو بور کردم خانه رفتم. حیات بند کردم چاپی شیر بند قلف کردم چاپی را گرفت. رفتم در خانه خواب رفتم. خواب دیدم که سرزمین کربلا عاشورا فلان جایی دیدم که الهام شد که فلان خیمه ابو عبدالله علیه السلام. هی میخوایم نزدیک شدم به خیمه یک سگ است که مرا نمیره طرف خیمه ابو عبدالله. کنار خیمه یک سگ. توجه کن. این سگ چی؟ مگر رسول ترک معذرت میخوایم بخشش شما که میگین سوری میخوایم هر چی که میگن که در عالم خواب که او سگی که مرد رو من خیمه ابو عبدالله علیه السلام نمیشت و تو بودی بدن تو سگ بود سر تو کست رسول ترک بود. یعنی چی؟ رسول ترک همینجی منقلب مشنه همینجی دل چی شکسته مشنه یا ابا عبدالله متشکرم شکریه داده همونم که سگ درخو که مرا قبول کردی. از او بعد رسول ترک انسان مشه از او بعد انسان حقیقی مشه توبه نصوح مونه بگه به طرف گناه نموره وقتی فوت مونه مردم مور از قبرش حاجات میخواه. این روز هم هست من گوگل هم سرچ میتونی در تهران میخواه. خب لذا ازانی من برادرانی من این در و خاندان کریم و این لطفی از این بزرگوارها بسیار زیاد. چرا؟ چون اینا مظهر خدا هست در روی زمین. مندمنه نماز میخوانیم نه؟ میگه الحمدلله رب العالمین. در حقیقت یک سوال کسی کوئسچن پوشیده پس پشت از جمله که خدایا چرا ما حمد تو کنم الحمدلله رب العالمین. در جواب چی؟ خدا هم در گفته همیشه یادشون باشه من آیات قرآن وقتی که مورد مطالعه قرار میدیم بسیار جاهایش اگر بلاغت و علم فصاحت بخونه انسان پس پشتایش یک آیات دیگه پوچه مخفیه اونایی که مثلا حوزه مور متوجه میشه اینجا میتره خداوند مثال چرا مو میگی الحمدلله رب العالمین سوال است در قدی جواب شی میگه خدا کسته الحمدلله ما الحمد اونو به خاطر از اینکه خدا مربی از من رب یعنی تربیت کننده مسلسل مو شمور در اون تربیت مونه وجود در امور میده در من فلسفه بحثی است بسیار سخت که پروردگار عالم فیضی علی الاطلاق است یعنی کم سخت باشه لیکن مجبور می چیزا را بگم تا متوجه شید. فیضی علی الاطلاق یعنی که خدا وجود چی دائمیه فارغه و وجود روی سرچشمه میگرد از مو میرسه تا خدا هست انسان ها هست
قیامت میشه دیگه انسان ها باز باید. خب یک بحثی دیگه از اون بعد میگی الحمدلله رب العالمین. چرا؟ الرحمن الرحیم. خدا رحیمه، خدا بسیار کریمه. وقتی که اونها او ذات اقدس اله کریم باشه، رحمان باشه، وسیع شی که نایب شی امام حسین ولی انسان ها اونا چطور لطف نداشته باشه که رسول ترک ولی انسان را مبخشن. یک بچه بود، یک در تهران بود، نامشی بود علی رضا، نه علی رضا اسمو، علی رضا بود. والدینش میگفت رضا. این اعتقاد به عزاداری نداشت، اعتقاد به ماتم نداشت. چیه؟ ड्राइवर بود، टैक्सी ड्राइवर بود. شو که است ड्राइविंग میکرد. معنی دی بازیا کی شو اوبر مورد. شب عاشور میشه. این مورد راننده دیگه टैक्सी ड्राइवर سواری میگه جمع کنم. شب عاشور. در راه یک دختر میگرنه. در راه یک دختر میگرنه. کجا رهی؟ میگه ما رهیم عزاداری ابا عبدالله علیه السلام که بند شد آواز یار. یک صلوات بخوانم. خب بس این دختر میگه که تو کجا رهی؟ یک جوان دختر بسیار زیبایه. میگه ما رئیستم عزاداری ابا عبدالله. من गाड़ी से सवार न चुन زیبا है دیگه خوبصورته. ای در وسط راه نیت چی خراب میشه، در وسط راه نیت چی بد میشه که ما کدازی خدا نخواسته زنا کنم. آفرمون دختر را که تنها هستیم و شما باید تو کداز ما این کاری پلیدی شیطانی را انجام بدی. عزیزم برادر من جوانی عزیز، این گناه آماده هست، مواظب باش. دختر گریه کنم میگه تو را به حق حسین علیه السلام نکن، ما عزادار حسین است. تو را به حق فلان، تو را به حق فلان. یک چیز میگه این قبول نمونه، میگه تو را به حق حضرت زهرا که استمر جان نمیدی. این بنده خدا ड्राइवर بدن چی لرزمه رضا ای دختر را که است مبر در جایش میره عزاداری خونه خانمه میگه ای حسین ای حضرت زهرا ای چی بود که بدن من در لرزه آمد. یه زنی من در خانمه چویر داغ منه، چویر داغ منه هر طرف مجالسی اوضاع و احوال گریه ماتم حسین علمدار شده رهی حیتا در او ماتم منازداری هی دلش منقلب مشنه همونجی گریه مونه، همونجی که حسین عشقی مونه، همونجی که امام حسین راضی بازی مونه. مادرشی که پدرشی گرفته بود عزاداری وقتی که بر میگرده از زنی من تو منه که لایت خاموش است، آف است، ماید در خانه که وارد میشه مگر رضا خانه مگر بوی دیگر ماید داره، یک عجیب بوی دیگر است. مگر نه مادری عزیز هیچی منقلب است، دلش غمگینه. وصل پیدا کرد که دریای رحمت ابا عبدالله علیه السلام مدتها میگذره رضا مورا عزادار حسین میشه، مدتها میگذره مورا ابا عبدالله علیه السلام را زیارت شیره در عزاداری خدمت مونه، کفشها بال مونه، صاف مونه، چای میده مردم را، نظر میده مردم را، خدمت عزادارا را مونه. مدتی تیر میشه کبابیش میگه رضا آی باید تو عرصی کنی.
خواستگاری که استمور اینا در دنبال یک دختری که میخواد کچ خواستگاری ری خواستگاری خانه فلان نفر دختر را خواستگاری مور همین که خانه دختر مور خواستگاری ایرانیار دیده که یک سینی یک چای یک پتنوسی که است میره و برای پیش داماد و بابی بیری و اونا تیر دختر وقتی که میرسه در رضا مو شخص جوان ای پتنوس و ای سینی از دچی موفر چیخ میزنه بیهوش میشه دختر از او بعد او دختر را بیهوش که شده آو ما میزنه هرچی که فست ایڈ میده او را چی شد میگه والله خواب دیدم حضرت زهرا سلام الله علیها را که یک عزادار حسین نمایا او را تو گناه نکنی او عزادار حسین است. این واقعیات از من برای ملحدان مسخره برای افرادهای سیکولر مسخره لیکن رضا نامی خود چه داستان خمونه در دروازه از این خاندان مایا زیبایی های کربلا را باید ما شما بفهمید هم او زمان زیبا بود در سرزمین کربلا هم این زمان زیبایه به شرط که ما شما طرفش توجه کنیم از این زیبایی استفاده کنیم از زمین دیسو در خدمت شما گفتم زیبایی دو قسم است زیبایی کربلا دو قسم یک زیبایی حسیه که انسان میتونه بین کرنه که حواس خمسی خو میتونه بین کرنه که یکشی گفتم خطبه ها بود یکشی بود رشته ها که هر شهید هر یار بابیل علیه السلام در سرزمین کربلا که قرار میگرفت برای جنگ یک اعلان میکرد اول که ما اینی هستم انا قاسم ابن حسین که دیشب در خدمت شما گفت حبیب ابن مظاهر یک رئیس میخانه یک بزرگوار دیگر رئیس میخانه این خطبه ها خوبصورته لیکن قابل دیده دیگه چی بود دعاها سیمنش هم بود گفتگوها یک دیگه شی فعلا دیادیم چهار بود امروز میخوایم زیبایی های معنوی رو بگم که در سرزمین کربلا وقوع پذیر شد واقع شد بسیار ضروری زنی من چون توجه کن زینت اما زیبایی باطن از زیبایی ظاهری بسیار مهمه زیبایی باطن زنی من مهم است امپورتنت ہے درون انسان مهم است در پروردگار عالم روایات است که زینت البواطن اجمل زینت الظواهر مثال چی مثلا نماز میخوانیم شما باید مگه مرد لباس خوب سفید باشه عطر بزنه و کالای خوب نو در نماز باشه ریشای خود که شانه کنه گیره پرایم منیستر که انسان موره گیره کلار آدم موره اونه چاید که ترکایی مایی نیستن از مو معمولا در نماز هم ظاهر هم رعایت نمانی که شاوخاوی که سر نماز میخواه اما گیر پروردگار اعلان در آوردی ظاهر باید کالای سفید باشه خوشنمای کالا باشه نو باشه عطر بزن این مگه ظاهر در نماز جماعت باید صفحه منظم باید باشه پس و پیش نباشه این مگه ظاهر بسیار خوبصورت ظاهر بسیار زیبا لیکن امین نماز یک زیبایی باطن هم داره او چیه زنی من او تواضعه او یکی من خدای برای از تو در نماز میخوانم در درون برای دیگه کس من نماز نمیخوانم خدای من در مقابل از تو قرار دارم باطنی از من باید قوی باشه که مانند امام سجاد وقتی نماز میشد بدن چی لرزه میگرفت دیگه ما شما در نماز گفتیم گاه بود آقای عبیدم خبر د سیدآباد شیخ توصیلی بزرگوار مرحوم بود سامانها در نماز دیار نماید که گم میشه میگو پیسه ما که گم میشه در نماز دیار نماید
فلان سامان او د تاقچه اشتم د دوران نماز د یاد ممایا فلان قبل د نماز د یاد ممایا کمک به فقرا مگه او چیزی که تو خود تو مخری دی فقیر را بدی لباس بدی یک فقیر را خوب لباس بدی این ظاهر شیه بسیار خوبه زیبایه انسان میتونه توخ کنه لیکن زیبایی باطن چی است که یک فقیر کی کمک منی منت برش نیلو پیسه کی دیدی که شیرن کمک کنی نه که ما پیسه ندم تو را تمام جایی که سرور آوازه کنی آبروی یک بیچاره را ببری مثل که ما شما منی فیسبوک میگردی فوتو سیشن زیاده آبروی یک غریب را آبروی یک پوش سفید را کس به سفید پوش شما میگی ظاهر باید خدمت چی کنی یک فقیر را که بسیار ثواب داره لیکن باطنش چیه منت نہیں روز ظالمان بر ایگو کس قرض اگر دادی دیگر منت نہیں تمام جایی بگی ما قرض دادم بیچاره خانه تباہ و آبروی شرکست ببر یک زن لباس بسیار خوبصورت مبشن لباس بسیار دلنشین مبشه مثلا لیکن امی زن ظاهر چی که خوبصورت مونه باطن چی باید که او بیشتر مهم است در نظر اسلام او عفاف است او حجاب است او حیا است حیای درونی باید داشته باشی تا ظاهر تو هم کچی میچ کنه لذا برادرانی من عزیزانی من مو شما به طرف ازی بواطن و زیبایی باطنی کربلا باید توجه کنیم زیبایی باطن کربلا یک صلوات بخوان محمد متوجه میشین که چی میگم درو مخزو نارا مارا و رخنی دیگه کوشش کنی که یک مطلب بیاسندنی میگه خواهم موش ما دیگه کوشش میگه یک دید صلوات کسی بگی یک صلوات بلند ختم کنیم محمد در دسترخوان امام حسین ششتیم باید زیبایی باطن رو باید پیدا کنیم باید زیبایی باطن رو من دریایش غوطه ورشونیم زیبایی ظاهری یک آدم رو ما ممکنه بگم که او چقدر خوبصورته به ظاهر لیکن باطنش ممکنه بسیار پلید باشه منی معاشره از ما میگه دیگه که استرالیا والا مثلا جوانایشی که اگر کویتا بور دختر بگیره فوراً باطن شتوق نمونه اول مرا ظاهر شتوق مونه که خوبصورت است نیه بینی بلند است نیه خد قامت چیه بس ایه در ذهن چی او حس باطنی زیبایی باطنی نمایه بابا می با حیا هست نیه و الا ما دیده بعضی اوقات بسیار دخترها و خانمهای خوبصورت بوده اگر از ما فیملی مسائل شما در من 6 ماه طلاق شده بلکه من 2 هفته طلاق شده در کویته در اینجا مربوطه مسائل ها زیاد است شما به طرف باطن توجه نمیدیم خداوند متعال باطن رو بیشتر طرفش توجه داره البته ظاهر میتونیه که البته بعضی اب کاشیغا گفت دیگه جناب ما به حجابم باطن में साफ सुथरा है दीदी हम सेकुलर अफराद अमीर मगर सिविल सोसाइटी नाम के इस्तेम मगर दिल पाक होना चाहिए बिज़ाहिरफुल बराहना या मगर दिल पाक होना चाहिए वो तो दिल तो पलीद है दिल शम गलीज है برای خدا او چیزهایی که در درون انسان است خدا او رو تو من زیادتر ما پیسه در او میدم نیت از ما درون از ما چی است از زنی من یکی از چیزهایی که دیشب اشاره گفتم به عنوان یک حس ظاهری گفتم امشب یکی از یک دنیشیر امشب میگم
یکی از زیبایی های باطنی کربلا راضی بودن به قضای الهی، راضی بودن. نمیدیدم که حضرت زینب کبرا جوان علی اکبر شهید میشد غضبناک نمیشد بر خداوند متعال. امام حسین علیه السلام بر هر شهیدی که برد خدایا گفت تو قربانی را قبول کو، راضی هستم بیست تو. شما معمولا مشکلاتی که برای ازمو مایه او را در کاتی خدا میندازی، کارهای خوبی که در انجام میدی او را در کاتی خود خود میندازی. مشکلات خدایا بس کو دیگر بیدی کستا یک نمبری لوٹوئی میں کستا بھی لگا 100 میلیون تومان ڈالر کستا بای مشکلات از طرف خدا کارهایی که در یک جای رسیدیم از خود معمولا ما انسان همی نباید فوراً شکایت کنی از زن من. مقام رضا قابل دید نیه، قابل درک است از زن من. یعنی دیسکرایب من نمیتونم رضا را که رضا چیه؟ جک گلاس نه. رضا یعنی یک حالتی که خدای ما سو خود راضی هستم. ठीक है मां सही कोशिश करूंगी मां شما किस हार्ड वर्क करूं तो बड़े काराल को हार्ड वर्क करूं लेकिन न रसीदूं ठीक खुदाया मसलहत तो बहुत ना मुश्किल ठीक है ये मगर निजाम वो در علم عرفان کلانترین و بزرگترین چیزی که ازانی من انسان را میرسندنه این رضای یا ایتها النفس المطمئنه که ضمن قرآن و میخوانید برای بزرگان ای آیه استعمال میشه. کسانی که نفس اطمینان داره مطمئنه داره اونا کیان؟ راضیه مرضیه. خدا چی هم راضی است؟ خدا هم راضی کده. بچه انسان مریض میشنه انسان کوشش کنه سعی کنه डॉक्टर वो बरशिरा इलाज कराओ का नशिरा लेकिन एक वक्त दीदी की इलाज हम कराओ कदी जहमत हम कशीदी मुख्तलिफ डॉक्टरान बुर्दी शिरा दिगा मुर्द सही है नहीं खुदा राजी है तुम देस्तु माल तो बुद इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन तू किस्ता गिरफ्ती फर्जंद इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ये किस फर्जंद जंदान शी मरीज मुशना बसियार कोशिश मुना एक वक्त इतला मिला मुझे कि आगा फर्जंद तो फौकत अमुंजी मिशना गया इमाम चीशु मगर मो अहल बैत अव्वल दर मुसीबत हाँ मुश्किलात सही कोशिश मुने कि वो मुश्किलात हल सुना नशुद अजुबात मोंगी खुदाया हर शी मसले राजी बेक़ज़ा इस्तुस खुदा शाहिद है अगर मो एक डायरेक्शन जो मनी जिंदगी को मनी मुश्किलात जिंदगी को पैदा करी भी डायरेक्शन रखी मुश्किलात मोर मिग्रा بسیاری از مسائل های از دیپریشن استرس پریشانی ها درگیری های خانوادگی اینا حل میشه دایرکشن فقط میخواد سمت میخواد که شما پیدا کنیم من ذهن کو و یک رابطه است که ذات اقدس الهی ذات پروردگار عالم تو میخوای خدایا ما کوشش کردم صحیح زحمت کشیدم نش آل راضی هستم ده هدف خو نرسیدم مصلحت است عسى ان تكرهوا شيئا عسى ان تكرهوا شرا دخل میتره وهو خير لكم چیزی که تو درو شر خیر منی وهو خير لكم ممکنه خیر باشه در قسمت تو عسى ان تكرهوا خيرا تو یک چیز را فکر منی که خیری است وهو شر لكم ممکنه او شر باشه در حق تو خدا شاهده در زندگی اسم تو چندین بار تجربه کردم چیزهایی که ما خواستم در موقعش ندادم نمازها دعاها کردم ملاو نشده از او بعد یک مدت بعد چی از او که بهتر ملاو شده دیدم امو خواست پروردگار عالم را
شما باید این دید را که پیام پیدا کسته کنی و او کسانی که زنی من او کسانی در این مقام رضا میرسه، در مقام رضا راضی بودن از خدا که علم داشته باشه، علم به اهل بیت داشته باشه، معرفت اهل بیت داشته باشه. چی میگه در مقام رضا؟ ان اعلم الناس بالله ارضاه بالقضاء. او آدمایی به رضایت خدا، به قضا و قدر خدا راضی هسته که اونها اعلم الناس هسته، آگاه تر هسته، با معرفت تر هسته، نالج بسیار زیاد هسته. اونها بیشتر کسته اطلاع داره نسبت به دین خود. یک صلوات بخوان محمد آل محمد. لذا زنی من اهل بیت علیهم السلام وقتی که در سرزمین کربلا مو مینگرنی شما توقین در حضرت زینب کبرا در سرزمین کربلا وقتی که واقعه مشه، حادثه مشه، حضرت زینب کبرا را در محل عبیدالله ابن زید پلید پست انسان میره مگه خدایا شکر. عبیدالله مگه شد دیگه خدایا شکر که شما را خدا جوانهای شما را کشت، جوانهای شما را ایتر کرد، فلان کرد، از بین برد. حضرت زینب کبرا راضی است، راضی بودن چطور است؟ علی اکبر شهید میشه، شهزاده قاسم شهید میشه، هشتر براشی شهید میشه، امام حسین علیه السلام سرش از بدن جدا میشه، تیکه تیکه پاره بدن امام حسین به نگاه مونه. در محل عبیدالله ابن زیاد ما چی میگه؟ ما رأیت الا جمیلا. ما این مصیبت ها را بسیار خوبصورت دیدم. ما راضی هستم از خدای خوب. نه فقط راضی است او جمیل مینگرنه عزیزان من، جمیل مینگرنه. در او روز 11 حضرت زینب کبرا که اینها را از نانجیبها از مقتل در مبره، اینقدر ظلم. خب بابا از دیگر را ببر اینا را از مقتل در مبره تا اینها جنازه ها را بینگرنه، پامال شده جنازه ها را بینگرنه. از اونجا که مینگرنه زینب کبرا خود میندازه برای جنازه که تیکه تیکه است، سنگهای شمشیرهای مانند خانه زنبور که است سوراخ سوراخ. اونجا حضرت زینب کبرا چی میگه؟ اللهم تقبل هذا قربان قلیلا. روبروش امام حسین عزیزان من جسم تیکه تیکه پاره پاره حسین است. میگه خدایا این قربانی قلیل را قبول کن. از این قدر رضا، از این قدر رضایت، از این قدر بزرگی به قضاء الهی، تسلیم به امر الهی چی انسان در کربلا مشاهده میتونه؟ چی زیبایی انسان میتونه مشاهده کنه؟ چی میتونه زنی من؟ امام حسین در آغاز حرکت از مکه که درو به طرف سرزمین کربلا ما چی مگه؟ مگه رضا الله رضانا اهل البیت. رضایت از مو رضایت خداوند متعال است، رضایت از مو اهل البیت. مو اگر این صفت را و این زیبایی را اگر ما بین خود زنی من پیدا کنیم، کافه های مو در مشکلات زندگی سست نموشن، ناله و فغان مو بر نموشن، از خدا مو شکایت نمونیم، نسبت به خدا بدگمان نموشیم. انا بذات خدا کلانترین گناه کبیره یه که نسبت به خدا مو یک سوءظن پیدا کنیم، یک بدگمانی پیدا کنیم. خدایا چرا تو در ما فیملی از من درو کسته درو در این مشکلات گرفتار مونی؟ خدا حکیمه، خداوند متعال دانا است، او اطلاع داره از زنی من. درگیر نشو. یک قصه دیگه ای که بسیار بسیار مهم است، رضایت خدا که بحث از ما است، او که کنکت است کدی رضایت مخلوق در بندگان خدا. یک وقت تکرار پیدا میشه ما بین رضایت خدا کد ما بین رضایت مردم ها.
مردم یک چیز میخواه، خدا یک چیز دیگر میخواه. اولاد یک چیز میخواه، خدا یک چیز دیگر میخواه. این دو ٹکراو شد چیکار کنی زنی من؟ در زمان امام سجاد علیه السلام خطیبی که درباری ملا بود، مورا بنی امیه را کس تعریف شیمونه، امام حسین علیه السلام را لعن مونه نعوذ بالله. امام سجاد خبر بشه میگه اسکت ایها الخطیب، چی میگی درو تو درو؟ از خاطر رشوت، از خاطر پیسه و از خاطر رضایت بنی امیه تو درو امام حسین ولی هستی رو درو بد میگی؟ شما توقین در منی تاریخ 100 سال بر امام علی علیه السلام و معاویه لعنت الله علیه در منبرا لعن کرد، لعن کرد، اقدر خلاف شی لعن کرد، پروپاگاندا کرد، افوان در که در شب 11 در صبح 11 که ضربت خورد در مسجد، اعلان شد که علی علیه السلام خلیفه مسلمین ضربت خورده، زخمی شده. مردم گفت که واه علی علیه السلام در مسجد چی کار میکرد؟ مگر علی نماز میخوانه. چرا؟ چون خطبا، چون درباری ملاها، اونها به خاطر نام و نمود خود، در به خاطر پیسه، به خاطر ذاتی مفادات خود میمدن که علی علیه السلام را مورد لعن قرار دادن و خلاف علی گفتن که علی علیه السلام امیر المؤمنین، فقط صفت لقب امیر المؤمنین برای مختص فیکس است برای علی علیه السلام. حتی دیگه اهل بیت، هیچ اهل بیتی، هیچ امامی نمیتونیم ما بگی امیر المؤمنین. او ولی شخص در خانه که وقتی مایا حضرت زهرا سلام علیها میگه علی جان شنیدم که تو رو مردم سلام نمونه. میگه نه زهرای من، نه ای که مردم فقط سلام نمونه، ما سلام منو کس جواب ملا نمیده. این علی کس به او جای میرسه. از خاطر چی؟ از خاطر رضایت مردم، از خاطر ازی که یک عده به خاطر رضایت مردم باید گبی حق را نگن. افرادهایی که چاپلوسی مونه، کسب خوشنودی معیار شی، میلاک شی، هم فرموله شی، و یکی برای خدا تو کار کنی، برای رضای پروردگار عالم کار کنی. دیا چون باشه از زن من نمیز بیره کی چمور بگم خود خمو کسی که چاپلوس باشه، در فارسی میگه تملق، کسی که زیاد دیگر بغیر از اینکه او قابلیت داشته باشه یا ابیلیتی داشته باشه، اگر زیاد تعریف شی کنه او زیر پرچم ولایت خدا برمشه، زیر پرچم ولایت شیطان. نه روایات مطابق قابلیت چی بگی، مطابق اهلیت چی بگی، مطابق ابیلیتی چی بگی، اورم زیاد نگی که خود خود گم کنه. مو شما نمونه سوسایتی میگردیم از زنی من دمنی روایات است ائمه اطهار گفته، ما فقط مفهوم شی میگم آیسته آیسته که بس وقت زیاد نگرم، که من روایات کسی که برای مردم کار مونه، کسی که برای خوشنودی انسان ها کار مونه، کسی که برای رضای الهی کار نمونه، یا چون باشه او برای فلان فردی که کار مونه سبب او فرد اشی جدا میشه، معاشره اشی جدا میشه. یک بره گیده افراد ما کار کنم دل از ناره بگیرم، اینا از گیر نموره، خدا که از گیر رفته. لیکن اونهایی زنی من یاد چون باشه، اونهایی که محض به رضای پروردگار عالم اگر کار کرد، برای رضای خدا اگر کار کرد، اون خدا کسی میگه ما
محبت مردم را در دل مردم کس میندازم، محبت استوره، احترام استوره ما در دل مردم میندازم. تو به ظاهر دنبال احترام نرو، دنبال احترام نرو. تو برای ازما کس کار کو، تو در هدف خود نمیرسی اگر برای مردم کار کردی. تو برای جامعه اگر فقط رضای زور کس خستی. لذا میلاد فرموله فقط رضایت خدا است. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. و واقعا نمیدرسته مولا احمد نراقی رضوان خدا برسی بزرگوارها. مولا احمد نراقی یکی از بزرگان بسیار عجیب. همیشه تمام علمای اسمو که میخوانی بزرگان واقعا حالات یکی از چیزهایی که بسیار برای جوانان ضروری است که ما انشاءالله آینده اگر کار کنیم نه در انگلیش ترجمه شونه حالات زندگی بزرگان کو اینا چطور زندگی میکردن. شیخ انصاری بزرگوار که کتاب از اگر نخوانده درس خارج رفته نمیتونی. یک انسانی مخلص، یک انسانی بسیار عجیب، شیخ صدوق بیاتو خو دزو عظمت خو دزو بزرگی خو وقتی که نامی از خاندان میرسم مگم اینی دقیقال مکل بود من سگ در از خاندان است. مولا احمد نراقی یک فارمولا مگه برای راضی بودن مردم که اگر تو میخوایی ناراحی کوشش کنی سعی کنی try کسته کنی again and again که بایی ما فلان نفر راضی کنم مگر اگر این راضی کنی دو نفر دیگر سو ناراض. این فارمولا واقعا نمیتره. دو نفر سه نفر ممکنه موبایل خود نلکه ما رحمت را راضی کنم اینا ناراض میشه، این را راضی کنم ممکنه رحمت ناراض شونه. بیا میره خدا را راضی کن که این مستو راضی شونه او مستو راضی شونه. برای خدا کسته کار کنیم، برای اهل بیت کسته باید کار کنیم. تمام افراد اگر برای خدا کنه مذهبیار مغمزانی من خدا شاهده جنگ و جدل ها ختم میشه. شو تو که مود روایات را توق منی ده یک اندازی عجیب اگر توق نکنی یا تحلیلی توق نکنی انالایز نکنی شیره یا وی در زمان امام زمان اینی روایت هم ده. یک روایت است در زمان امام زمان وقتی امام ظهور کرد حالا تقدر خوب میشه اگر ما پیسه نیاز داشتم آقا امجد مثلا کوچ و زوره مورمت جیبش پیسه بال منم ضرورت خورکسته پورا منم سبا روز که پیسه آمد آپس در جیبش او امام چی خوب است؟ نه این از یک انگل دیگه باید توخ کنی، از یک انگل دیگه باید انالایز کنی علما مگه او یکی دو زمان کار تشکیلاتی کار یگانگیت اماهنگی کار اتحاد اتفاق خطر زیاد است که برای دیگه خیش اعتراض کنه پیسه در جیبش انداخته و از گیرشی میگیری اون گزمر بگر اون گزمر اماهنگیه کار تشکیلاتی رو نشون میده، کار اتحاد رو نشون میده. انسان باید برای رضای خدا کنه زیاد بور نشین. یک داستان بگم تاکه بوریت شما ختم شه. یک صلوات بخوان محمد و آل محمد. زیاد تیز خونه مگم دیگه کوشش کنم که از تیز بگم نه جوشیاله کنی یک زمان مو بسیار تیز میگفت خدای علی اگر از تیز بگی مردم بور بشن تیز بگی بعضی هم متاجقان وجه مفانی نگاله هم کوشش کرده که معتدل فیدبیک جمع کرده آهسته آهسته متوجه شد. یک بادشاه بود و یک زن داشت. زن چی مایه دمونه بازار مگه که توق منه یک دنه فقیر یک دنه دیونه درو کدی یک سنگ خانه جور منه مگه که ای دیوانه چی جور منی مگه خانه جور منم مگه سودا منی مگه ده چند
مقايلي قص فيسوي تشريف ديوانه رو بیچاره او دیوانه نبوده دیگه، دیوانه دخته خود کنه. این دیوانه مورم پیسه را که زنی باچه داده بود مور غربا و فقرا را میده. زنی باچه هم دقیقا میشه نموشن شاو مایا خواو میگن که عالم برزخ و خداوند متعال به خاطر کمکی به غربا اون ایندایرکت ایره پاداش داده و از مصیبتاش نجات داده. شوی خور مگه باچه مگه بادشاه مگه انتر انت شده ما انتر رفتم دیدم یک دیونه که سنگ کستخانه جور کرده بود روی زمین. گفتم چرا سوداولی؟ گفت یعنی قص. باچه گفت والله این خوبه. باچه ظلم کرده بود دیگه، ظالم بوده شاید. سبایشی بادشاه هم گیری از دیوانه مای دوغونه که باز در او سنگ جور نکرد خانه. باچه هم گفت خانه را چند سوداولی؟ گفت در نیمی بادشاهی تو سوداولی. زن خو بسیار د کم قیمت سودا کردی. دزی ایره چه قد کرد دزمه چه قدر نیم بادشاهی سودا من یک خانه دروغکنی را. مگر زن تو خبر نبود برای رضای خدا کار کرد. تو فهمیده هم تو باید نصف بادشاهی تو بکنی. متوجه هستی زن؟ و هم بوده بهلول دانا بوده یا امزی دیوانه های هوشیار کسته بوده. انسان وقتی که در مقام رضا میرسه، وقتی مقام برای اینکه اونلی برای خدا کار انجام بده، برای پروردگار علم برای خدا انجام بده، اوی تر میشه زنی من که چون و چرا دیگه نداره. یکی از اصحاب امام محمد باقر بود یا از امام ششم بود. هفت علم را ای اعلم بود. نامش جعفر جعفی بود دخیل. این بسیار واقعا عجیب عالم، عجیب صحابه. امروز اگر هفت مجتهد در ما شاید یک جایی کنی اگر گډوډ نکنم، هفت مجتهد را قدر از او کسی نموشد. وی قدر علم در شیعه بود. او یک رو شیشته کردی دوستای خو چرا خط مایه غریشی، خط امام. این خط امام را توق مونه کم رنگ زرد میشه، انت نگران میشه. بند منشیره خدا حافظ. یا از مدینه در کوفه مورا گو شهر دیگه مورا زیر منیه. مورا اونجی چوب کلان چوب کسته میگره برای چوب میشنه در سرکه میگشته، خیابان ها رودا کسته میگشته. دیونه سر میزنه خود خوره. خبره نگره امام شیر نگفته. این نفر که کچی شیشته بود که یک عالمی اعلم مجتهد مور فلان شهری که بعد از چند روز مور توقنه که یار صحابه فلان امام ای درو چی کار مونه؟ درو برای چوب شیشته دیوانگیری شروع کرده. منی سرکار منی رودا درو گشته رهیه. ای شیمایا که یک مجتهد دیونه شده. بعدنها خبر میشه امام شیر نامه رایی کرده بود، ریزن چیم نگفته بود، دلیل چیم نگفته بود که بر چوب بشی خود دیونه سر بندست. فقط و فقط ولایت پذیری را قبول کرد را بر چوب شیشت. الا چی خبر چی بوده؟ ریزن چی بوده؟ کاس چی بوده؟ زنی من که هارون رشید بوده یا گو نه مروان ابن حکم بخالی بوده یا بنی امیه بوده. گفته بر فلان صحابه امام را باید امروز حاکم فلان حاکم باید بکشی را. امام خبر نشده بوده. نامه را این نمریزی که از این بعد خود دیونه سر بندست. جانشیر محفوظ میله. موشمو گفت امام نعوذ بالله امام را توقع بس. موشمو گفت دیونه سر بزن. او علت چرا جعفر جوفی نفرسان نمون از امام. بندگی خوامی را مگه دیگه نه؟ اطاعت سے 100% را انی را مگه دیگه؟ فالو بودن که مونگی فالوور باشی چی رنگا انسان فالوور باشه؟ امی امتر انسان فالوور مشه دیگه که بای ما فالو منمی امام خوره و هر چی گفت چشم امام. مانند زراره ولی انسان که یکی از راویای بسیار بزرگ
من علم خارج کی بوی روایات تو کنی ای زراره قال زراره قال زراره قال زراره ای بزرگوار مگفت یه امام اگر سه مردو نیست کنی یک شی بگی حرام نیست شی کسی بگی حلال است تمام چشم مولا چشم اینو مگه مقام رضایت اینو مگه مقام راضی بودن و شماها این مقام رضایت که یک مقام معنوی است که چیم هم دیده نموشه اینها معنی شمی است که والذین یؤمنون بالغیب نو بالاتر از متریالیسم و دنیا پرستی و ماده گرایی باید خود خبر کنیم بال ببریم برکو ازی جنجال دلدل ازی دنیا ازی جنجور ازی دنیا از رنگارنگی ازی دنیا البته ایتنش نکی سوا کار ایلا بیدین او لگاوی مخصوصی که تارگت آخری تارگت شما باشه فاینل تارگت شما باشه فاینل ایم شما باشه او نباشه باید بنده خدا آمد در نجف دید که یک عالم همیشه میگه که زهد و تقوا اختیار کنین و امام کست و زاهد و یک ملنگ میگه یاری چی رنگه خوش کٹ بلدینگ شیشته در کلان بلدینگ شیشته محل شیشته دیگر میگه زهد و تقوا خانهش ما میگه و عالم یا دیده از میگه و آخوند و ملا خود تو در بلدینگ شیشته دیگر برو میگه که زهد و تقوا هستی جواب زیر ما از گرفتیم روز گرفتنی است اون میگه برو ما تو کست از کوفه تا نجف را بودم در اونجی ترمو ای ملنگ کست یا الاخیر تو بیچمو چی میگه در نامی از رگی کچی رایی موشه در نصفی را میرسم ملنگ چی میگه صبر میگه چی؟ میگه در خانه تو کشکول ممند کشکول من عالم میگه بنده خدا ما از خاطر زیارت امام علی علیہ السلام پورا بلڈنگ گئے لگا تو کشکول کلمه دی جواب تمہیں نہیں ہے او ٹارگٹ و او آخری هدف تو اگر دنیا بود او دنیا مورد مذمت ہے کار کو زحمت بھی کش مگر یہ نہیں کہ والآخرت خیر و ابقا آخرت کو فراموش کریں والآخرة خير وأبقى يعني سبح اسم ربك الأعلى مخني بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى یک گلاس آب پیش آب سمندر هیچی استزنی من دنیا سمندر استه دنیا کسته یک گلاس آب ایران تو ضرورت داری بخوری لیکن او را باید ایله ندی